سو گایز، دمو هستم با خوش اومدید به چنل دمو سن ریچارد. اگه اولین بار وارد چنل من میشید یا که اصلا منو یادتون رفته، باید بگم که من توی چنلم ویدیوهای از مراحل ساخت ادیت ها و فوتومونتاژ های سطح بالا و دیوانه‌وار با فتوشاپ آپلود میکنم و حتی بعضی از ویدیوها من به صورت توتوریال یا همون آموزشی آپلود میکنم تا شما هم ادیتایی که میسازم رو یاد بگیرید و واسه خودتون استفاده کنید. خیلی معذرت میخوام که اینقدر دیر ویدیو گذاشتم، چون که این چند هفته درگیر عید و عید دیدنی و امتحانات مزخرف مدرسه بودم و اصلا نمیتونستم ویدیو آپلود کنم. ما خسته شدیم دیگه به هر حال واسه ساخت این فوتومونتاژ جدیدم تصمیم گرفتم از پست یکی از فالوینگام استفاده کنم. این دوست خوبمون که یه کاسپلی خیلی خفن از کاراکتر پنم پالمر از بازی سایبرپانک رو اجرا کرده بود. واو! منم این عکسشو کش رفتم و بعد از ساعتها وقت گذاشتن یه فوتومونتاژ مشتی از روش درست کردم و وقتی توی پیج اینستام آپلودش کردم توی کامنت ها نشون داد که از چیزی که ساختم خیلی خوشش اومده. توی ویدیو روش ادیت کردنم و کارهایی که واسش انجام دادنم بهتون توضیح میدم. پس این شما و این فوتومونتاژ سایبرپانکی با کاسپلی پنم پالمر. بدون معطلی برو که رفتی. من این دوست خوبمونو با 1000 تا مکافات از بک‌گراند جداش کردم و بعدش هم با استفاده از ابزار پاپت وارپ حالت بدنش رو طوری تغییر دادم که این اسلحه‌اش رو به جلو نشونه بگیره، نه رو به بالا. بعد از اونم این اسباب بازی احمقانه‌ای که توی دستش هستم حذف کردم و واسهش یه اسباب بازی خفن‌تر و واقعی‌تر قرار دادم و با ترانسفورم کردنش عین آدم توی دستش جاش انداختم. یه ادجاستمنت لولز باز کردم و هم به دستش هم به اسباب بازیش یکم سایه اضافه کردم تا طبیعی ترش کنم. واسه بک‌گراند هم این عکس از شهر نایت سیتی رو گذاشتم پشت سرش. واسه اینکه رنگ و نور رفیقمون رو با بک‌گراند یکی کنم یه ادجاستمنت کالر لوکا باز کردم و گزینه نایت فرام دی رو واسش فعال کردم. حالا میریم سراغ بهتر کردن انوایرومنت یا همون محیطمون. از اونجایی که این پوسترهای کنار خیابون خیلی مسخره بودن تصمیم گرفتم جاشون رو با چیزای باحالتری عوض کنم. مثلا رفتم و یه پوستر با لوگوی خودم طراحی کردم که میتونه توی تصویر نقش یه واترمارک رو هم داشته باشه، چون که خب این لوگوی خودمه دیگه. برداشتمش و گذاشتمش به جای این پوستر مسخره. واسه این نورانی کردنش هم از لایش کپی گرفتم و با گازین بلر یه نوه بهش بلر دادم. بلندینگ مودش هم گذاشتم روی حالت اسکرین. این خطوط سیاه و سفید رو هم بهش اضافه کردم تا شبیه صفحه تلویزیون به نظر بیاد. البته این فقط یه چیز جزئیه و اضافه نمی کردم هم چیزی فرق نمی کرد. اصلا واسه چی اضافه کردم؟
پایین این پوسترم 3 تا پوستر بی‌معنی دیگه بود که اونا رو هم حذف کردم و به جاشون یه لامپ نئونی رعد و برقی گذاشتم. بعد از اونم رفتم سراغ اون یکی پوسترهای بی‌معنی. البته این دوتا همچین بی‌معنی هم نیستن، چون این قرمزه داره به فیلم سوساید اسکواد اشاره میکنه و پایینش هم که خیلی واضح روش نوشته سایبرپانک. خب به من چه؟ خب تو غلط میکنی. ولی به هر حال اینا رو هم حذف کردم. رفتم توی گوگل ترنسلیت و تایپ کردم فراتر از قدرت یا همچین چیزی. ترجمه ژاپنیشو کپی پیست کردم اینجا و بعدش هم یه فریم مستطیلی دورش کشیدم. و باهاش یه لامپ نئونی آبی بنفش درست کردم که خب از اون دوتا پوستر قبلی خیلی بهتر شده. یه پوستر بی‌معنی دیگه هم اینجا گوشه تصویر مثل خار تو چشمم بود، واسه همین اونم حذف کردم. A few moments later. بعد از اونم یک عدد ماه توی آسمون اضافه کردم و با یک سری براش ابر مانند آسمون رو ابری کردم. بعدش هم با یه رنگ سفید ساده نورانیش کردم. یه پل بزرگم توی این تصویر بود که من از این تصویر کشش رفتم و توی تصویر خودمون ازش استفاده کردم. با یه سری ادجاستمنت هم مثل هیو اند سچوریشن و کالر لوکاپ رنگ و نورش رو با محیط تصویر خودمون یکی کردم. یه سری لامپ نئونی هم واسش تعبیه کردم. تصمیم گرفتم این ماشین اسپورت و پشت سر رفیقمون قرار بدم. هرچند بعدش دیدم توی این خیابون جاش نمیشه، واسه همین با ترانسفورم کردن بک‌گراند سعی کردم خیابون رو گشادتر کنم. میخواستم انعکاس این ماشین رو کف خیابونم بندازم، واسه همین از لایش یه کپی گرفتم و با ترانسفورم کردنش سعی کردم زیر ماشین جاش بندازم.
با یه ادجاستمنت لولز هم به ماشین هم به کف خیابون یکم سایه اضافه کردم. قالپاق و چراغای پشتشو هم نورانی کردم تا بیشتر تم سایبرپانکی به خودش بگیره. خب حالا میریم تا به اسلحه رفیقمون یکم آپشن اضافه کنیم. اولش این جرقه است، آتیشه، حالا اسمشو نمیدونم. اینو ورداشتم و روی لوله اسلحه رفیقمون قرار دادم. مودشو هم گذاشتم روی حالت اسکرین تا بک‌گراند سیاهش حذف بشه. یه ادجاستمنت سالید کالر با رنگ نارنجی باز کردم و مودشو گذاشتم روی لینیر داچ و جرقه لوله اسلحه رو باهاش نورانی کردم. با استفاده از یه براش دود مانندم بهش دود اضافه کردم. دایره‌ای که پایین لوله اسلحه بود و نمیدونستم کاربردش چی بود، ولی من ازش یه چراغ قوه ساختم. یه دو دونه خطوط نئونی هم کنار اسلحه اضافه کردم تا ظاهرش رو خفن‌تر کنم. یه سری عدد قرمز رنگ هم کنار اسلحه بود که اگه اشتباه نکنم تعداد تیرای اسلحه رو نشون میده. اینا رو هم نورانی کردم. خب آپشنای اسلحه رفیقمون هم اضافه کردیم. حالا به نظرتون آپشنای این اسلحه بیشتره یا آپشنای پراید؟ فنی. تصمیم گرفتم توی ظاهر رفیقمونم دست ببرم. مثلا بخشایی از لباسش رو نئونی کردم. و البته رفتم سراغ صورت رفیقمون. اگه یه نگاه به کاراکترهای بازی بندازیم میبینیم که اطراف چشمشون یه سری خطوط قرار داره و خب من قراره این خطوط رو حتی نئونیشون هم بکنم. گرچه کاراکتر پنم پالمر صورتش کاملا صاف و معمولی بود و اصلا این خطوط رو روی صورتش نداشت، ولی خب من عادت دارم توی همه چیز دست ببرم. به هر حال اینجا خطوط روی صورتش رو با ابزار پنتول ترسیم کردم و نورانی کردنشون هم یه خورده دنگ و فنگ داشت.
چه میدونم توی بلندینگ آپشنزش دراپ شادو اضاف کن و اینر گلو و کالر اوورلی و از این چرت و پرتا. هرچند اگه توی کامنت ها درخواست کنید میتونم بعداً یه ویدیو آموزشی راجبش بسازم. و البته میریم تو روی این برابکس هایلایت بزنیم. هرچند بخش هایلایت زدن طولانی ترین بخش کارم و کلی هم صبر و حوصله میخواد، ولی نتیجهش خیلی خفن از آب در میاد. آستینا رو بالا میزنیم و برو که رفتی. Let's go, bitch. $2,000 years later. خب اینم از این. قبل و بعد هایلایت زدن رو دارید میبینید. هرچی کمر داشتم و پای این بخش گذاشتم. And it's not okay. جالب میشه بدونید قبلا یه ویدیو آموزشی آپلود کرده بودم که سبک هایلایت زدن اما قدم به قدم داخلش توضیح دادم و خب شما هم میتونید این ویدیو رو تماشا کنید و یادش بگیرید و توی کاراتون ازش استفاده خوبی ببرید. لینکش رو همین بالا میذارم، هم توی دیسکریپشن. این بخشه رو کلا یادم رفته بود انجام بدم. یه ادجاستمنت هیو اند سچوریشن با رنگ آبی باز میکنم و چشمای رفیقمون رو آبی رنگ میکنم. حالا واسه اینکه چشماشو براق‌تر کنم یه ادجاستمنت اکسپوژر باز میکنم و با ور رفتن به تنظیماتش روشن‌ترش میکنم و بخش کوچیکی از چشمو براش میزنم. و ای بابا این که فرقی نکرد. با یه ادجاستمنت کربز امتحان میکنیم. روشن‌ترش میکنیم و روی گوشه ای از چشم براش میزنیم. ای بابا بازم که فرقی نکرد. ای بابا جهنم، اصلا ولش کن. یه ادجاستمنت سالید کالر با رنگ آبی باز میکنم و مودش رو میذارم روی حالت لینیر داچ و چشمای رفیقمون رو نورانی میکنم. و اینجا تازه متوجه شدم که باید با همین سالید کالر چشماشو براق میکردم، اصلا یادم رفته بود. حالا واسه اینکه محیط رو خفن‌تر و دراماتیک‌تر کنم با یه براش دود مانند یه مقدار مه گرفتگی به محیط اضافه کردم. خب کارم با همه اینا تموم شد. یه لایه جدید بالای کل این لایه باز میکنم و شورتکات کنترل، آلت، شیفت و ای رو میزنم تا کل لایه‌های پایین توی این لایه با هم یکی بشن. رفتم توی بخش فیلد بلر و قسمتایی که یا خیلی از دوربین دور بودن یا که خیلی به دوربین نزدیک بودن و بلر کردم. در واقع خواستم به تصویر یکم عمق بدم، هیچ مثل این عکاسای حرفه‌ای. توی بخش فیلتر گالری هم فیلتر پوسترج رو با همین تنظیمات روش پیاده کردم تا جزئیات تصویر برجسته تر بشن و بیشتر خودشونو نشون بدن.
و البته رسیدیم به پارت فاینال و خوب کارمون، یعنی کامرا رو فیلتر. بریم تا رنگ و نور تصویرمون رو از این هم که از جذاب‌تر کنیم. گایز دمتون گرم که ویدیو رو تا اینجا تماشا کردید. اگه از این ویدیو خوشتون اومد ویدیو رو لایک کنید. هر نظری، انتقادی یا حتی پیشنهادی که داریدم توی کامنت ها واسم بنویسید و چنل رو هم سابسکرایب کنید. تا ویدیو بعدی میبینمتون.